امروز میخوام طرز تهیه آش رشته رو به شما آموزش بدم. آش رشته یکی از غذاهای اصیل ایرانیه که معمولا در همه شهرستان‌های ایران یه جور درست میشه و خیلی هم مرسومه. برای بستگانتون به سفر میرن یا نظری چیزی دارن معمولا آش رشته درست میکنن. من میخوام امروز آموزش آش رشته رو برای 5 نفر برای شما آموزش بدم و مواد اولیه آش رشته آشی، نمک، فلفل سیاه و اگر فلفل قرمز مایل هستین، زردچوبه، نعنای خشک، کشک، سیر، روغن، سبزی، حبوبات، پیاز. ما همیشه برای درست کردن این آش احتیاج به حبوبات داریم و بهتره که همیشه حبوباتمون رو چند ساعت قبل یا حتی یک شب قبل خیسشون بکنیم. هر نوع حبوباتی که در خونه دارین میتونین اونو استفاده کنین و معمولا من برای 5 نفر از 2 قاشق بزرگ و 2 تا پیمونه حبوبات توش قرار میدم. اینها رو همه رو با هم در یه ظرف میریزم و در آب گرم و تقریبا یه قاشق هم زردچوبه روش میریزم، میذارم تا فردا صبح یا ساعتی که میخوایم درست کنیم اینها خیس بخورن. به خاطر اینکه حبوبات ایجاد نفت و گاز در معده میکنه بهتره که همیشه اینها رو از قبل خیسش کنیم. ما به عدس هم احتیاج داریم ولی میتونیم بعد از اینکه حبوباتمون پخته شد عدس رو بهش اضافه کنیم. برای پختن آش رشته ما احتیاج به سبزی داریم. اسفناج، گیشنیز جعفری تره و بعضی مواقع هم اگر دوست داشتی میتونی از برگ چغندر هم استفاده کنی. و سبزی آش رشته و کلا سبزی آشا احتیاج نیست که خیلی ریز باشه مثل قرمه سبزی باشه. برای مقدار سبزی آش برای 5 نفر 1 کیلو سبزی کافیه. حالا ما حبوباتمون میذاریم میپزه. من همیشه یه چند تا سیر خام رو خورد میکنم و همراه حبوبات میذارم بپزه. اگر شما دوست داشتین کار بکنین، اگر نمیخواین، وقتی که آشتون پخت آماده شد پیاز داغ که درست میکنین سیر هم میتونین سرخ بکنین و روی آش قرار بدین. خب ادویه اونم میریزیم. توجه داشته باشین که چون آش رشته همراهش رشته آشی داره و کشک، همیشه متوجه باشین که نمک زیاد نریزین چون اون وقت شور میشه. همونطور که ملاحظه میکنید من حبوبات‌ها رو ریختم تو قابلمه، میذارم بپزه. بعد که حبوباتمون یه کمی پخت عدس رو بهش اضافه میکنم چون عدس رو نباید از اول بریزیم چون خیلی له میشه. در زودپز میذارم، تقریبا نیم ساعت تایم میگیره، ولی اگر که شما در قابلمه معمولی میذاری 45 دقیقه اینطورا فکر کنم وقت میگیره. تا این حبوباتای ما بپزه من پیازمون رو خورد میکنم. من میخوام پیازا رو سرخش کنم و مقداری از این پیازا که سرخ میشه میریزم داخل آش و مقدارش هم برای تزیین روش قرار میدم. خب من برای سرخ کردن پیاز از روغن حسه انگور استفاده میکنم. پیازمون رو میریزیم که سرخش کنیم، تفتش میدیم. من پیازمو سرخ کردم، تقریبا طلایی شده و حالا گاز خاموش میکنم. همین مقدار حرارت که داره برای نعنامون کافیه. احتیاج نیست که برای نعنا حتما حرارت زیادی داشته باشید چون زود سیاه میشه. باید سعی کنید نعنامون همینطور سبز باقی بمونه. تو همین مرحله میتونید بعد از که پیازتون سرخ شد سیر هم بهش اضافه کنید چون سیر معمولا خیلی زود سرخ میشه. این حبوباتای ما نیم پخت شده و این حبوبات ما شامل نخود، لوبیا چیتی، لوبیا چشم بلبلی، لوبیا قرمز، لوبیا سیاه و من گندم و جو هم بهش اضافه میکنم. حالا که اینها یه مقدار پختن الان عدس هم بهش اضافه میکنم. خب صبر میکنیم یک کمی عدسمون بپزه و کمی که پخته شد پیاز داغمون رو بهش اضافه میکنیم. حالا یه مقدار که عدسمون بپزه سبزی هامون رو بهش اضافه میکنیم. برای آش رشته و کلن آش هر چقدر که سبزی بیشتر باشه غذامون خوشمزه تر میشه. و رشته من بهش اضافه میکنم. خب این آش ما یه مقدار آب لازم داره.
کمی بهش آب اضافه میکنم. رشته رو از وسط دون میکنم و در حالی که میریزم روش همش میزنم که کاملا با بقیه مواد قاطی بشه. ریختن مقدار رشته بستگی به ذائقه خودتون داره. اگه دوست دارین آشتون خیلی پر رشته باشه میتونین رشته بیشتری بریزین. اگر که نمیخواین در حد معمولی باشه تقریبا برای 5 نفر همون 1/3 جعبه‌ای که رشته هستش کافیه. سمتتون آش ما تقریبا حاضره و در حینی که داره میپزه ما باید مدام اینو هم بزنیم. ولی چون من اینو تو دیگه زودپز پختم احتیاج به هم زدن زیاد نبود و بعد از 40 دقیقه دیدیم که این آشمون پخته. حالا من اینو تو ظرف میریزم. از همونطور که ملاحظه میکنی آش ما حاضره و من روشو با پیاز داغ و نعنا داغ تزیین کردم. اگه شما مایل باشی میتونید سیر داغ هم بهش اضافه کنید. امیدوارم که درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. تا برنامه دیگه خدا نگهدارشون.